در بامداد یک روز تابستانی در حوالی دشت‌های جنوب شرقی ایران صدای مهیبی سکوت را می‌شکند. از میان امواج غبار یک جسم فلزی بدون سرنشین با غرشی سنگین از دل خاک برخاسته و به سمت افق پرواز می‌کند. این نه یک مانور عادی بلکه بخشی از برنامه فوق سری سارالله 4 است، جدیدترین آزمایش سامانه‌های نوین نظامی ایران که سالها در سکوت طراحی شده اند. ایران در طول سالهای اخیر با تمرکز بر بومی‌سازی تکنولوژی نظامی به پیشرفت‌های قابل توجهی در حوزه سامانه‌های پدافندی، جنگ الکترونیک، پهپادهای رزمی و موشک‌های هوشمند دست یافته است. اما کمتر کسی می‌داند که برخی از این پروژه‌ها در قالب طرح‌های محرمانه با کدهای رمزی خاص پیگیری می‌شوند. پروژه‌هایی مانند رعد خاموش و غیره. ایران از زمان تهدیدات هوایی چند سال پیش تمرکز ویژه‌ای بر تقویت پدافند هوایی خود داشته است. نقطه عطف این تلاش سامانه باور 373 بود، اما اکنون نسل جدیدی از این سامانه‌ها تحت عنوان صیاد 5 و حائل معرفی شده اند. صیاد 5 با بردی بیش از 200 کیلومتر و توانایی درگیری همزمان با 6 هدف با بهره‌گیری از رادارهای آرایه فازی غیر فعال و الگوریتم‌های هوش مصنوعی قادر است موشک‌های هایپرسونیک و رادارگریز را شناسایی و منهدم کند. این سامانه حتی به صورت شبکه‌ای با سایر سامانه‌ها مانند طبس و 15 خرداد لینک می‌شود و ساختار دفاعی چند لایه‌ای را تشکیل می‌دهد. در مانور اخیر یک پهپاد شناسایی با پوشش راداری کم به صورت فرضی نقش یک مهاجم را ایفا کرد. تنها 40 ثانیه پس از شناسایی، صیاد 5 با شلیک موشکی مافوق صوت آن را رهگیری و نابود کرد. لحظه انفجار در ارتفاع بالا تصویری بود از آمادگی دفاعی در عصر تهدیدات مدرن. اما دفاع تنها به مقابله فیزیکی محدود نمی شود. پروژه رعد خاموش نام رمزی شبکه جنگ الکترونیکی جدید ایران است. این سامانه قادر است سیگنال های ارتباطی دشمن را شنود، مختل یا حتی جعل کند. تجهیزات نصب شده روی پهپادهای شاهد 191 و جنگنده های ارتقا یافته صاعقه این امکان را می دهند تا در میدان نبرد فرماندهی دشمن را کور و دچار سردرگمی کنند. همزمان عملیات سایبری تحت عنوان افق تاریک که توسط یگان دفاع سایبری سپاه اجرا می شود، سامانه های هدایت ماهواره‌ای دشمن را هدف قرار می دهند. به ادعای منابع نزدیک به پروژه، در یک عملیات آزمایشی تیم سایبری ایرانی موفق شد سیستم ناوبری یکی از پهپادهای شناسایی پیشرفته آمریکایی را مختل کند و آن را به سمت یک منطقه بی‌خطر هدایت کند. درست مشابه ماجرای پهپاد RQ 170 در سال 2011. ایران اکنون بزرگترین ناوگان پهپادی رزمی خاورمیانه را در اختیار دارد. نسل جدید پهپاد شاهد 149 غزه با برد پروازی 2000 کیلومتر و قابلیت حمل تسلیحات نقطه زن در کنار پهپادهای انتحاری آرش و مهاجر 10 توان حمله دقیق به اهداف راهبردی را فراهم کرده اند. در رزمایش تابستان 1404 پهپاد کمان 22 با عبور از ارتفاع پایین موفق به شناسایی اهداف زمینی و ارسال داده ها به مرکز فرماندهی در فاصله 1200 کیلومتری شد. چند لحظه بعد یک پهپاد انتحاری شاهد 136 با موتور توربوجت به روز رسانی شده به هدف اصابت کرد. سامانه های ضد پهپادی مستقر در منطقه موفق به رهگیری آن نشدند، چرا که این پرنده به سامانه شبیه ساز امواج زمینی مجهز بود و مسیر خود را در انحنای زمین پنهان کرده بود.
اگر سامانه‌های پدافندی سپر آهنین ایرانند، موشک‌های نقطه زن شمشیرهای درخشان آن هستند. نسل جدید موشک‌های خیبرشکن، فتح 360 و رضوان حالا با سیستم هدایت ترکیبی اینرسیایی، ماهواره‌ای و اپتیکی به خط تولید انبوه رسیدند. موشک رضوان با قابلیت شلیک عمودی و برد بیش از 1400 کیلومتر قادر است بدون عبور از مسیرهای پیش بینی شده به صورت ناگهانی مسیر خود را تغییر دهد و از سامانه‌های پدافندی دشمن عبور کند. همچنین کلاهک‌های جدید با پوشش کربنی و الگوریتم‌های جهت‌گریزی حرارتی ردیابی آن را دشوار می‌کنند. در یک آزمایش شبیه سازی شده، موشک فتح 360 در عرض کمتر از 35 ثانیه هدفی در فاصله 450 کیلومتری را با دقت کمتر از 1 متر منهدم کرد، نتیجه‌ای که حتی برای برخی از قدرت‌های نظامی غربی نیز تحسین برانگیز است. در سکوت عمیق خلیج فارس چیزی بیش از امواج خفته زیردریایی‌های کلاس فاتح و بعثت با قدرت مانور بالا و تسلیحات مدرن به نیروی دریایی ایران عمق استراتژیک بخشیده‌اند. جدیدترین اژدر هوشمند با نام هوت 2 با استفاده از سامانه پیشران رمجه توان حرکت در سرعت‌های بسیار بالا زیر آب را دارد. در جریان تمرینی در تنگه هرمز این اژدر با سنسورهای مغناطیسی و حرارتی موفق شد مسیر یک زیردریایی فرضی مهاجم را شناسایی کرده و آن را در کمتر از 120 ثانیه رهگیری و مورد اصابت قرار دهد. افزون بر این، پهپادهای دریایی جدید با قابلیت پرتاب از زیردریایی و اجرای عملیات شناسایی یا انتحاری در سطح دریا وارد فاز عملیاتی شده‌اند. شاید هیجان انگیزترین بخش پروژه های محرمانه‌ای باشد که هنوز رسما اعلام نشده‌اند. شنیده ها حاکی از آن است که ایران در حال توسعه سامانه های لیزر دفاعی کوتاه‌برد برای مقابله با پهپادها و راکت های کروز است. همچنین پروژه‌ای با عنوان آینه نور در حال بررسی استفاده از فناوری های کوانتومی در شناسایی راداری و ارتباطات امن است. در پایگاه فضایی امام خمینی برنامه‌های فضایی نظامی نیز پیشرفت چشمگیری داشتند. ماهواره‌های نور و نسل بعدی آنها با قابلیت تصویربرداری مادون قرمز و پوشش زمان واقعی امکان دیدبانی از سر تا سر منطقه غرب آسیا را برای ایران فراهم کردند. آنچه امروز شاهد آن هستیم تنها بخشی از توانمندی‌های در حال رشد ایران است، کشوری که در سایه تحریم‌ها با اتکا به دانش داخلی و تفکر موفق به ساخت یک اکوسیستم نظامی خوداتکا و منسجم شده است. در میدان نبرد آینده دیگر صرفاً تعداد تانک‌ها یا هواپیماها مهم نیست. برتری در میدان دیجیتال، سایبری، الکترونیک و هوش مصنوعی تعیین کننده نتیجه خواهد بود و ایران خود را برای چنین آینده‌ای آماده کرده است. از آسمان گرفته تا اعماق دریا، از میادین سایبری تا موج‌های رادیویی، سامانه‌های جدید نظامی ایران اکنون بخشی از یک پازل هوشمندانه اند. پازلی که در صورت تهدید می‌تواند تصویری بسیاری متفاوت از نبردهای گذشته ترسیم کند. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.